بحث از مو زنی من نشانی های افراد هایی که اعتماد به نفس نداره مو بحث مقدم مطالب در خدمت شما پیش کردم. سه نشانی را ما در خدمت شما بیان کردم که شما حتما ویدیوز را دنبال کست حتما کنین فالو کنین ویدیوز از مرد چینل از ما. چهارمش است که کسی که اعتماد به نفس نداره او ترس داره و در خود اطمینان نداره. همیشه وقتی که کسی که از شخصیت خو ترس بخوره، از خود خو کسی ترس بخوره، از اجتماع کسی ترس بخوره، خود خو حساب کسی نیره، این انسان از روابط های اجتماعی فرار مونه، از رشته دارها فرار مونه، از دوستا کسی فرار مونه. لذا کوشش کنی زنی من که مو آهسته آهسته من از مو اعتماد به نفس پیدا شنه. ای چهار. پنجم، کسانی که اعتماد به نفس نداره خود فریبی است. خود فریب میده. دوستایش ترقی مونه، دوستایش پیش موره. ای کسی که اعتماد به نفس نداره ای بیچاره خود دوکه میده. گاهی در یک کار مشغول میشه، گاهی در یک کار مشغول میشه. مستقل مزاجی مابینش که است نیست. بهانه تراشی مونه و ممکنه که برای کارهای زشت و پلید خوام که ما قبلا هم در خدمت شما گفته بودم بعضی از بهانه ها را که است بایره. دیگه نشانیش است که ظاهر ساز است. خود بسیار لایق نشون میده، بسیار کسته هوشیار نشون میده، در هر فیلد خود میگه ما گپ دارم. دیدی بعضی از افراد عقل کول است. در منی موبایل که اگر گپ بزنی اونجا گپ میزنه. ما درباره عقل کولم مطالب پیش کردم. درباره تلویزیون اگر گپ بزنی، درباره سایکل اگر گپ بزنی وس خود گپ میزنه. در حقیقت این افرادها اعتماد به نفس نداره. ظاهر ساز است، یعنی ظاهر خوره خود خوره ظاهری طور پر نشون میده. در دیگه معنی ریاکاری که است یکی از نشانی های افراد های است که اعتماد به نفس نداره. و هفتم تقریبا که در هفتم نکته رسیدی که نشانیش است که خودکمبینی است. یعنی یکی در ضمن از کتاب ایره نوشته است که یکی از نشانی های فقدان به نفس خودکمبینی یا عقده حقارت است. یعنی منیش یک حقارت است. عقده حقارت را احساس مونه. کسی که منیش عقده حقارت کسته باشه، کسی که به خود اطمینان نداشته باشه، او امو عقده حقارت کسته ایره نمیله دمزو هدفش کسته برسه. یعنی نمیله که انسان کسته پیش کسته بره. کسانی زنی من که عقده حقارت مابینش باشه و چون که از خاطر اعتماد به نفس در عقده حقارت کسته مبتلا شده، از زنی من این همیشه از سوچیر مونه، بدگمان است که دیگران شاید از من نفرت مونه. ما مابین مخامی های، ما مابین این طرح، ما مابین اون طرح. ما نمیتونم در مقصد خو برسوم. هر گبی که یگو کس اگر تا تعریف شیم کنه ورم گیی درو مسخره از مرا اٹھاو منینی مسخره مون مرد درو. لذا این نشانی بسیار مهم است. و یک نشانی دیگه که در خدمت شما بگم اویه که تقلید کورکورانه که است صفت بسیار برجسته است من افرادهایی که اعتماد به نفس نداره. از دیگرها که است تقلید مونه. اگر من یگو پست در منی فیسبوک دید که بسیار درو پیش موره و مشهور شده اون پست زود کاپی مونه، دوزی مونه درباره پست از خود که است میزنه. این افرادها اعتماد به نفس که است نداره و کارهای دیگر که است زود که است اونها را اداپت مونه، اختیار مونه و پیش مبره. برای امو ابیلیتیز خود برای ابتکار که خلاقیت ما بینش باشه، نو چیزا را ایجاد کنه، اون منیم از اینکه است نیه. باز دوباره چون که ما بینش یک نشانیش است که رقابت ناسالم دمنی زندگی یا انسان باید مقابله کنه، رقابت کنه. کمپیتیشن دنیای کمپیتیشن است در هر فیلد. لیکن بعضی ما یا رقابت های ناسالم که است مونه و د سیالداری های غلط که است مبتلا میشه. مو سیالداری ها که مونی اینا مگر رقابت های ناسالم و مقابله های کمپیتیشن های ناسالم در مقابل چې کمپیتیشن های مثبت و پازیتیو است که اگر دغه فیلد علمی و ترقی یگو که جاز جوړ کړ، مثال کے طور پر تو بوره گو چیز دیگه جوړ کو. لیکن موها چون که اعتماد به نفس نداره، مردمای از اعتماد به نفس نداره، زنها اعتماد به نفس نداره، معمولا از زن من برادران من اینها در سیالداری که است روی که است میره و در زی مشکلات گرفتار مشنه. مو در دیگه ویدیوز درباره اعتماد به نفس در سیره بزرگان، در سیره امام حسین علیه السلام، در سیره امام جواد علیه السلام و در سیره معصومین علیه السلام، اینها را ما بعض نکات را مختصر در خدمت شما بیان مونم و از او بعد موری
راهای شیرم انشالله اگر شد در خدمت شما بیان منم. ما باز یک بار دیگر شما گزارش منم که این کتابی که ما برای شما در مطالب را بیان منم اینا را حتما شما مطالب را گوش کنین، ویدیوز را طرفش توجه بدین و آفت های اعتماد به نفس هم واقعا بعض اوقات اوور کانفیدنس میشه، اونها را ما در خدمت شما مطالب که است بیان منم و امیتر مطالبی که بسیار ضروری در نظر مایه عوامل اعتماد به نفس ای بسیار ضروریه، فیکتورز آف اعتماد سلف کانفیدنس، اینها را ما در خدمت شما بیان منم. امیدوارم جوانهای از مو طرف ازی مطالب توجه کنه، ویدیوز حتما شیرز کنین، چینلز مو را حتما سابسکرایب کنین تا آخر که گوش کنین. پروردگار عالم شما را در تمام فیلد های زندگی کامیاب کنه. برای از مو همیشه شما دعا کنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.